بسم الله الرحمن الرحیم. میخوام در این درس برای شما آموزش نصب آفیس 2016 و نوع کرک از او که چی رقمی کرک کنیم که دائمی باشه و هر بار ایرور نده و خطا نده که سریال نمبر بده یا اکسپار شد یا ایشو. حالا میریم سایت پی سی دانلود، بخش نرم افزار، بخش اداری، بخش آفیس کلیک میکنیم. آفیس که باز شد، هر نوع آفیس خواست داشتیم ما نصب میکنیم و آموزش کرک اینا همه به یک رقمه، هیچ کدام فرق نمیکنه، همه به یک رقمه. مال میم آفیس 2000 میکروسافت آفیس 2016 نصب میکنیم. ببینیم که میکروسافت آفیس 2016 خب اینجا ما آفیس 2016 از لیست ازی پیدا میکنیم. این آفیس 2016 رو که پیدا کردیم دانلود میکنیم. این نسخه کامل آفیس اینجا بگفته هر نسخه که شما پیشنهاد میکنم که نسخه پروفشنال ازی که هسته دانلود کنیم. نمی 64 بیت اگه سسش ما 64 بیت اگه 32 بیت 32 بیت یه نقصه های دیگه اینا رو نریم داد نمیخوره. همین دانلود کنیم. ما دیگه دانلود کردیم و میریم جای دانلود کردگی خوب و دبل کلیک کنیم. وقتی که دانلود بکنیم شکل یک فایل ایمیج یا چی بیرون میشه و حالا میریم اینستال آفیس ستپ ازی کلیک میکنیم. یس اول کاست آفیس، دوم کاست میکروسافت پروژکت، سوم هست ویژو. ما آفیس نیاز داریم. آفیس کلیک میکنیم. کادر نیاز داشتیم باید دوباره کلیک کنیم ستپ پس بریم، خاطر که این نسخه کامپلیته و پروفشناله، کلا همه رو داره، همه پروفشنال رو داره. گزینه کانتینیو. حالا اینجا که خواست داشتیم اینستال نو بزنیم کل امی پروگرام های آفیس مثل وورد و پاورپوینت و اکسل و اکسس همه نصب میشه. اگه خواست داشتیم که به دلخواه باشه کلیک میکنیم اینجا، هر کدوم خواست داشتیم دیسیبل میکنیم. مثلا اکسس نیاز نداریم میزنیم میگیم ما نمو اکسس. حالا ما همه لازم داریم، ما که از همه لازم دارم و گزینه اینستال نو رو میزنم و هیچ کدوم رو قد نمیکنم. حالا شروع به اینستال شدن. این نظر به سیستم که نمای زیاد باشه یا کم باشه یا چی باشه، از ما شاید به حدود 5 دقیقه طول کشه یا 4 دقیقه 5 دقیقه طول کشه. نصب بعضی سیستم‌ها 20 دقیقه طول میکشه، 25 دقیقه، بعضی سیستم‌ها 1 ساعت. و سیستم که از کمک مشخصات بالا و زودی نصب میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. همونطور که میبینیم آفیس فعلا خلاص شده و ما کانتینیو آنلاین نه بلکه کلوز میزنیم. دومی کلوزی که زدیم میریم وورد وا میکنیم. پنجره ها وورد. حالا وورد که باز شد این میگه که آپدیت کنیم یا نکنیم. شما گزینه هر گزینه که اگه اینترنت داریم آپدیت کنیم، اگه اینترنت داریم آپدیت نکنیم و هر کاری که دل شما انجام میدیم. بعد مطابق شما توصیه میکنم که آپدیت کنیم میتره. ولی گزینه رو قبول کنیم. میریم داخل پوشی که ما باز کردیم قبلا. پوشی فلاش یوسپی آفیس یک نمی داره اونو کرک پوشه. کرک کپی میکنیم روی صفحه دسکتاپ. بعد از اون این ببندیم. این رن ادمنستراتور میکنه. رن ادمنستراتور یس.
بعد از اون این گزینه‌های داره به نام اکتیو ویندوز و اکتیو آفیس. اگر ویندوز شما اکتیو نیست میتونید ویندوز رو هم زیر برنامه اکتیو کنید. اگر آفیس شما اکتیو نیست میتونیم زیر از آفیس رو اکتیو کنید. ما کلیک میکنیم آفیس اکتیو. بیشتر کرکار آنتی ویروس ها ویروس میشناسه، چون که کرکار غیر قانونیه. حتی کرکار ویروس نیه، مطمئن باشیم اینا برای از اینه که سورس و راجستری ها رو تغییر میده، تاریخ ها چنج میکنه. به خاطر این آنتی ویروس اجازه نمیده که راجستری چنج شو. و این گزینه هم علو اکسس، یعنی بتونه اکسس داشته باشه و کرک کنه. خب اگزیتیم. اینجا معلوم شد که این تقریبا سریال دو this issue ID و این پروداکی آفیس گرفته و این فعلا موافقانه اکتیو شده.